بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سروران گرامی، بینندگان عزیز و محترم، السلام علیکم و رحمت الله تعالی و برکاته. همواره با مباحث ایمانی، با بحث معجزاتی که برای سرور بشریت علیه الصلاة و السلام اتفاق افتاده است در خدمتتان می باشم. در نشست گذشته پیرامون یک معجزه دیگری، پیرامون یک نشانه دیگری از نشانهای نبوت پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم، مسائلی به سمع حضور شما سروران گرامی رسانده شد. یک بحثی داشتیم در نشست گذشته در مورد این که رسول الله علیه الصلاة و السلام در یک روایت صحیحی از او ثابت شده که فرمایش دادند من پیامبر به همان گونه که جلو خودم مشاهده می کنم، پشت سر خودم هم مشاهداتی دارم. و عرض شد در نشست گذشته بر این که اکثریت اهل علم بر این هستند که این قضیه فقط در بحث نماز مطرح می شود. یعنی زمانی که رسول الله علیه الصلاة و السلام به امامت می رفتند، پیشوا بودند، پیش نماز بودند، مأمومین یا همان افرادی که پشت سر خود نماز می خواندند اونها را مشاهده می نمود. و این در یک روایت صحیح که در نزد امام مسلم و امام بخاری رحمت الله علیهم آمده است و روایت چنین می گوید که در مورد روایت به طور کافی و وافی در نشست‌های گذشته مسائلی عنوان شد، اما در این نشست سعی می‌کنیم ان شاء الله تعالی به بحث دیگر این روایت اشاراتی داشته باشیم. برای اینکه سوالی مطرح می شود که با توجه به این روایت خب چنین مطرح می شود و یا سوالی مطرح می شود و یا شبهه‌ای القا می شود، برای اینکه خب پس پیامبر علیه الصلاة و السلام با این وصف علم غیب دارد، یک سری مسائل نهانی میداند و الی آخره. در صورتی که در این روایت و در این معجزه و این نشانه‌ای که از نشانه های نبوت پیامبر علیه الصلاة و السلام ثابت است، این گونه مسائل در واقع ثابت نمی کند. یعنی این که پیامبر علیه الصلاة و السلام علم غیب ندارند و هیچ احدی و هیچ بشری نمیتواند علم غیب چی داشته باشد. پس در ابتدا روایت رو به اتفاق یک بار دیگر قرائت کنیم و سپس در مورد این جانب قضیه که در مورد علم غیب اختصاص دارد سخنی داشته باشیم و برای اینکه ثابت کنیم که علم غیب مختص الله ذوالجلال می باشد. روایت چنین میگوید که فعن انس بن مالك رضی الله عنه قال بينما رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم إذ أقيمت الصلاة فقال أيها الناس إني إمامكم فلا تسبقوني في الركوع ولا بالسجود ولا ترفعوا رؤوسكم فإني أراكم من أمامي ومن خلفي وأيم الله وأيم الذي نفس محمد بيده لو رأيتم ما رأيت لضحكتم قليلا ولبكيتم كثيرا قالوا يا رسول الله وما رأيت قال عليه الصلاة والسلام رأيت الجنة والنار. و در روایت دیگری چنین آمده است که ان رسول الله صلی الله علیه و سلم قال
هل ترون قبلتي ها هنا فوالله ما يخفى علي ركوعكم ولا سجودكم إني لأراكم وراء ظهری. حال این روایت شاگرد ممتازش انس بن مالک رضی الله عنه روایت میکند و در نشست‌های گذشته اشاره داشتم بر این که انس رضی الله عنه از همان کودکی خدمتگزار پیامبر علیه السلام بودند. از همان کودکی مادر انس او را، یعنی انس را، به خدمت پیامبر علیه السلام آوردند و به پیامبر علیه السلام گفتند که یا رسول الله، این فرزند من، این انس، به عنوان خادم خودت، خدمتگزار خودت قبول بفرما. و اینجاست که از همان کودکی انس بن مالک به عنوان خدمتگزار پیامبر علیه السلام در منزل نبوت تربیت و بزرگ شد و از رسول الله علیه السلام روایت های زیادی هم در صحیحین امام بخاری و امام مسلم رحمت الله علیهما و دیگر اصحاب سند و مسانید رحمهم الله جمیعا از او روایت شده است، چرا که از همان کوچکی در واقع مشاهداتی داشتند و فرمایشاتی از سرور خودش علیه السلام شنیده است. مشاهدات خودش، اون چیزی که در واقع از کردار و گفتار پیامبر علیه السلام مشاهده و شنیده، به عنوان امانت برای نسل‌های بعدی بازگو نموده است. و اینجاست که حال انس یکی از نمازگزاران می باشد و شنیده است که پیامبر علیه السلام چنین فرمایشی دارند. در این روایت چنین آمده است که روزی در یکی از روزها رسول الله علیه السلام قبل از اقامت نماز چنین فرمایش دادند که من پیشوای شما هستم، الان امامت نماز شما به عهده دارم، پس تلاش کنید و سعی کنید و مواظب باشید که از من در رکوع و سجود سبقت نگیرید. و این یک مسئله فقهی است که همیشه عمل مأموم نسبت به امام در واقع بعد از اون می باشد، یعنی عمل مأموم همیشه بعد از عمل امام می باشد. پس از این که امام از همان عمل، چه رکوع چه سجود، فارغ شود، الان مأموم در واقع عملش شروع می شود. یعنی این که یک مأموم، یک کسی که در واقع اقتدا کننده، کسی که اقتدا می کند به امام، نباید که قبل از امام خودش، قبل از پیشوای خودش، قبل از امام جماعت، نبایستی که فعلی انجام دهد. هنوز امام به رکوع نرفته، مأموم به رکوع نرود. هنوز امام به سجود نرفته باشد، مأموم به سجود نرود. این عمل زشتی است، قبیحی است و پسندیده نیست و در اسلام مذموم است، چرا که این مأموم وظیفه‌اش اقتدا کند به امام. بعد از این که امام تکبیر گفت و به سجود رفت، الان مأموم هم با اقتدای به امامش به سجود می رود. در این روایت پیامبر علیه السلام فرماید که مرا در رکوع و سجود سبقت نگیرید. بعد می فرماید فانی اراکم من امامی و من خلفی، من شما را می بینم، چه اینکه جلو من باشید، رو در روی من باشید، من شما را می بینم، و چه پشت سر من باشید. انی اراکم من امامی و من خلفی. بعد پیامبر علیه السلام قسم می خورد به ذات الله واحد عز وجل، می فرمایند که لو رأیتم ما رأیت لضحکتم قلیلا ولبکیتم کثیرا. اگر اون چیزی که من
مشاهده نمودم، دیدم، شما ببینید، اون وقت خنده هایتان کمتر خواهد شد، لبخند هایتان کمتر خواهد شد و گریه هاتان بیشتر. اینجا سوالی مطرح شد که یا رسول الله چه چیزی مگر مشاهده نمودی که شما را در واقع به گریه انداخته است؟ اینجاست که رسول الله علیه الصلاة و السلام فرمایند که رأیت الجنة و النار، من بهشت و دوزخ مشاهده نمودم. و به طبع کسی که دوزخ ببیند، جهنم ببیند، با این اشیا و امور هولناکی که در اون مشاهده می شود، واقعا گریه‌آور است، ترسناک کننده می باشد. و کسی که سعادت و نعیم و در واقع ناز نعمت و نعمتهای بیشماری که در بهشت ببیند، اونجاست که در واقع انسان خوشبخت و سعادتمند می شود. پس اینجاست که رسول الله علیه الصلاة و السلام مراد مقصود روایت از این روایت این است که پیامبر چه در واقع افرادی که جلو خودشان و چه در افرادی که پشت سر خود هستند، اینجاست که پیامبر علیه الصلاة و السلام اونها را مشاهده می‌فرمایند. بعد در روایت دومی باز همچنین می‌فرماید که فوالله ما یخفى علی رکوعکم ولا سجودکم انی لاراکم من وراء ظهری، یعنی اینکه الان شما که پشت سر من نماز می‌خونید و به سجود و به رکوع می‌روید، من این رکوع و سجود شما را مشاهده می‌کنم. و این یک امری است به عنوان یکی از نشانه‌های نبوت پیامبر علیه الصلاة و السلام ثابت شده است، چرا که این برخلاف اون چیزی که مرسوم است بین بشریت، در اینکه بشر پشت سر خودشان نمی‌بینند بلکه همان در واقع جلو خودشان. اما اینجاست که در واقع اون چیزی که پیامبر علیه الصلاة و السلام در این روایت صحیح که به عنوان یکی از اعجاز نبوت پیامبر علیه الصلاة و السلام عنوان می شود، این با علم غیب در واقع منافات دارد. این دلیلی نمی شود بر اینکه پیامبر علیه الصلاة و السلام پس مسلح به علم غیب می باشد، چرا که پیامبر علیه السلام در این مورد زمانی که می‌فرمایند من پشت سر خودم را می‌بینم و رکوع و سجود شما را می‌بینم، این یک امری است که وجود خارجی دارد، پس این علم غیب نیست. اما به اذن الله واحد عز وجل این امری که وجود خارجی دارد، اینجاست که به اذن الله واحد عز وجل پیامبر علیه الصلاة و السلام به عنوان معجزه برای او ثابت شده است. و این در واقع این هم یکی دیگر از مواردی است که الله ذوالجلال به پیغمبر خودش لطف و عنایت فرموده است. اما در مورد علم غیب اینو عنوان کنم بر این که همونطوری که عرض شد این قضیه با علم غیب منافات دارد، چرا که وجود خارجی دارد. پس در وهله اول اینو عنوان می شود بر این که پیامبر علیه الصلاة و السلام علم غیب ندارند. به طور عموم بشریت و در رأس بشریت پیامبران و در رأس پیامبران اولوالعزم، هیچ احدی از این پیامبران علیهم الصلاة و السلام و در رأس اونها سرور بشریت علیه الصلاة و السلام علم غیب ندارند، چرا که علم غیب مختص الله ذوالجلال می باشه. و در این راستا الله واحد عز وجل آیات زیادی دارند بر این که علم غیب مختص الله ذوالجلال می باشد. در یکی از آیات کریمه الله ذوالجلال می فرمایند قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب الا الله.
اینجاست که خود الله ذوالجلال فرمایش میدهند به بنده خودش، به فرستاده خودش، به محمد مصطفی علیه الصلاة و السلام: قل، بگو، لا یعلم من فی السماوات والارض الغیب الا الله. هیچ احدی در آسمان ها و زمین ها به علم غیب مسلح نیست. تنها کسی که علم غیب دارد ذات باری تعالی. و همچنین در یکی دیگر از آیات کریمه قرآن کریم الله ذوالجلال می‌فرمایند: عالم الغیب فلا یظهر علی غیبه احدا. عالم الغیب فلا یظهر علی غیبه احدا الا من ارتضى من رسول. توجه فرمایید، در ابتدای آیه الله ذوالجلال می‌فرمایند عالم الغیب فلا یظهر علی غیبه احدا، یعنی اینکه الله واحد عز وجل علم غیب دارد، لا غیر. حال الله ذوالجلال که علم غیب مختص اوست و هیچ احدی به علم غیب هم احاطه‌ای ندارد، اما بنا به اذن خودش و بنا به فرمودش خود الله واحد عز وجل به بعضی از فرستادگانش اونها را از امور غیبی آگاه می سازد. توجه فرمایید، عالم الغیب فلا یظهر علی غیبه احدا، هیچ احدی نمی تواند به علم غیب مسلح باشد الا من ارتضى من رسول. به عنوان مثال در یکی از نشست‌های گذشته عرض شد بر این که برای پیامبر علیه الصلاة و السلام اتفاقاتی می افتاد و اینجاست که الله ذوالجلال پیغمبر خودش از اون اتفاق آگاه می ساختن، مطلع می کردن. به ظاهر این علم غیب است، پیامبر هم علم غیب ندارد، اما چه کسی این امر غیبی را برای پیامبر علیه الصلاة و السلام در واقع مطلع کرده، اون را از این علم غیبی، از این امر غیبی آگاه ساخته؟ این الله ذوالجلال می باشد. پس بار دیگر تاکید می شود بر این که علم غیب مختص الله واحد عز وجل می باشد و هیچ احدی به علم غیب احاطه ندارد. همین مبحث اختصاص علم غیب به الله ذوالجلال به نشست آینده واگذار میکنیم. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.